سلام، ما یه مشتری دیگه داریم از ایران اومده دوباره. آقای شاهینه. بفرمایید آقای شاهین. سلام، شاهین هستم. من از طریق اینستاگرام با تفسیر تراول آشنا شدم. پروسه‌ای که من پی بردم توی این مسیر ویزای تحصیلی بود که با همکاری آقا جوزف تونستم کارت اقامت ارمنستان رو بگیرم، برای اینکه میخواستم از کشور ثالث اقدام بکنم طبق شرایطی که در ایران پیش اومده و الان خدا رو شکر کارا خوب داره پیش میره و الان منتظریم که نوبت سفارت آلمان در ارمنستان رو بگیریم و به امید خدا به نتیجه برسیم. خیلی خوش اومدی. مرسی، متشکرم. مبارک باشه. مرسی. مبارک باشه. مرسی.